رقابت پهلوانان در مرحله چهاریک‌نهایی وزن تو 73 کیلوگرم آغاز گردید و محیدین اسداللویف با نماینده رومانیا، چون درباره این چهره هم گفتیم که در دوره اول آزاد بود حریف پهلوانی ما، در دوره دوم از کشور چرنگوریا نورکوویچ یک ورزشگری بود که او رو مغلوب کرد. در دوره بعدی کریم عبداللهیفی امارات متحده عرب را شکست داد و با محیدین اسداللویف روبرو شد. محیدین ما هم در دوره اول آزاد بود، نماینده چین که لین نام داشت رو هم دچار ناکامی کرد. بعدا هدایت حیدرов را قهرمان بازی‌های المپیایی پاریس 2024 و 2 کرات قهرمانی جهان را که بسیار رقیب سرسخت بود او را دچار ناکامی کرد و به این مرحله آمد. واقعا محیدین قهرمانی کرد. واقعا از آن دستاورد بزرگی که رقیبش داشت بسیار هم کارشناسان و مخلصان در هراس بودند. 4 جایزه برنجی قهرمانی جهان دارد، 2 کرات قهرمانی جهان، 7 کرات برنده مدال طلای مسابقات گرند اسلم، 8 کرات قهرمانی اروپا. بسیار صاحب تجربه و ورزشگری که بیشتر تاجیکان را شکست داده بود در همین وزن. نوکر ابوبکر شریف را، خواجه‌زاده بهروز و چندین صحیفه های درخشان و رنگینی که داشت امروز قصد همه ناکامی ها را انا همین عزیزی تاجیکستانی سفید پوش بننگ و ناموسی راغون شهر واقعا همکار را جنو کرده. انا این را میگویم که ننگ و ناموسی تاجیکانه و احساس بزرگی وطنداری مادام که هدایت را از سر راهش دور کرد او به همه چی قادر است. مبارک باشد. و محیدین اسداللویف یک اصول حلوک داخله یا با اصطلاحی همکاران سابق محترم ما اوچی ماده انا کارو منکار خیلی عالی. عزیزی ما به مرحله نیمه نهایی رفت و توجه میکنیم درد پای، میان، موشک و روماتیسم شما را ناراحت میکند. نایت تاکس شما را از درد موشک، استخوان و میان آزاد میکند. نایت تاکس درد شما را